سلام به همه دوستان عزیز. این کامیونه رو ببینین چه کامیونی میتونه چیزای انقدر سنگین ببره با خودش، پشت سرش بکشه همه این چیزا رو. چه وزنایی میتونه با خودش ببره. چرا؟ چون که قدرت زیادی داره. کامیون ماشین عادی نیست. همونطوری باید بدونیم آدم میتونه چیزای پرقدرت، چیزای سنگین با خودش ببره. اینه که آدم وقتی که نزدیک روش هاشانه داریم میشیم، پس چی؟ خداوند میگه یه چیز کوچیک روی خودت قبول کن، یه قدم وردار به طرف خدا. ولی چه چیزایی؟ چی روی خودم قبول کنم؟ اون چیزایی که سختته، اونا رو اصلاح کن. اونا چیزایی که اومدی واسه شون به این دنیا. سختت احترام پدر مادرتو نگه داری، اون روی خودت یه چیزی قبول کن، توی احترام پدر مادر اضافه کن. سختت دعا بخونی، سختت تفیلین بذاری، سختت روسری بذاری، سختت آسین بلند بپوشی، خانوم ها دامان گشاد و بلند، اونجا تو همون نقطه اونجا یه چیزی روی خودت قبول کن. چرا؟ چون که اگه سختته، پس این نشونیه که واسه اون اومدی به این دنیا. اینطوری هر یکداش بهمون میگه. ولی چیزایی هستن که فقط یه نقطه نیست که آدم روی خودش قبول میکنه. البته میشنا میگه توی پرکه اوت که هر میتوایی، هر فرمانی که آدم انجام میده، یه فرشته که خوبی آدم رو به وجود میاره. درست؟ ولی چووا و معصیم تویم که تریس بیفنه پورانوت. اگه آدم کلن برمیگرده به راه درست، کلن میگه از این به بعد من رو خودم قبول میکنم که حرف خدا رو اجرا کنم توی هر نقطه‌ای که یاد بگیرم، پس این تریس بیفنه پورانوت. یعنی چی تریس؟ یعنی یه جلوگیری از همه چیزای بد. یه فرمان انجام میدی، یه فرشته به وجود میاد که دفاعت میکنه. ولی وقتی که کلن برگشتی به راه درست، قبول کردی برگردی به راه درست، پس این یه دیوار ساختی جلوی همه چیزایی که میتونن همه چیزای بد دور از جون. این یه دیواره. آدم برمیگرده به راه درست، برمیگرده مذهبی بشه و این تو آسمون حسابش میکنن واسه آدم انگار همه چیزو انجام داد. چجوری؟ ولی هنوز چون که قبول کرد رو خودش که از این به بعد هر چیزی یاد بگیره انجام میده. پس این توی آسمون دیگه حساب میکنن، مینویسن واسش که همه تو رو دیگه انجام داده. این قدرت کامیونه. آدم میگه نه من ضعیفم، قدرتشو ندارم. نه، اینو نگو. خداوند بهت اعتماد داره. خداوند اعتماد داره که قدرتشو داری، باور میکنه، میدونه که داری، وگرنه بهت همچین باری نمیداد، بهت همچین وزنی نمیداد که بکشی. اگه خداوند بهت همچین وزنی میده، این نشونیه که خداوند میدونه که قدرتشو داری، که کامیونی، ماشین عادی نیستی. تویی که نمیدونی، تویی که نمیشناسی قدرتی که داری. یکی از ادمور ما بود که میگه مثل که آدم ایمان داره به خدا، میبایستی ایمان داشته باشه به قدرت خودش. چرا؟ چون که بدون که این قدرتی که داری خدا بهت داده. یعنی چی ایمان نداری به قدرت خودت که جبران کنی، که جلوی گناه ها وایسی؟ یعنی چی این ایمانو نداری؟ ایمان داشته باش. چرا؟ چون که خداوند ایمان داره بهت، خداوند مطمئنه و این گناه ها رو جلو پات گذاشته که وایسی، که نکنیشون، واسه این که بعدن بهت اجرتو بده. پس دفعه بعد دوستان عزیز که یه کامیون میبینین توی جاده، پس یادتون بشه، دوباره یادتون بیاد از این شعور که چی؟ که تو کامیون هستی، قدرتشو داری. برو جلو، نترس. خدا بهت این قدرتو داره، ایمانشو داشته باش و از گناه ها نترس، از شیطون نترس. بریم جلو، به امید خدا روی خودمون قبول کنیم که به صورت کلن برگردیم به خداوند، حرف خدا رو اجرا کنیم و ایشالله نیزکه لشنا تووا و متوکا شهنه
טובה, שנה טובה.